قصرها را دوست میدارن، قبر را فراموش کردگیان. من سر میکنن، تمام نوش نعمت در دوی خونهشون ساونا میکنن، همه چیز میکنن، بسین میکنن، کیف صفا را در همین دنیا میکنن، قصرها را دوست میدارن، قبر را فراموش کردن. این قصر 56 سینه خدا رحمتی کمالدین جولای ما 53 دمور، او باش تقریبا 63 دموردن. یه از نو قصر خطی دمادش. کی میدونه چند سال میریم؟ نه که قبر را آباد کنیم. قبر چخیل آباد میشه؟ قبر با نماز، روزه، زکات، حج، قربانی و ذکر اذکار و خش تباری سیلرمی، پدر دوی پدر مادر را گرفتن، همسایگری کردن، گفتهای خدا را که قبر همیشگی است. این دنیا میرود. قصرها را دوست داشته ایم، در قصر کار میکنیم، نماز قضا میکنیم، یکی کار پیش برود. گفته یا وقت هم خیلی حضرت عزرائیل میآید در رای شنبه. کی میدونه ما در کجا میمونیم؟ صلوات و سلام علی نبی کریم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته جماعت المسلمین. امروز ما جنازه شاهد این مادرمون که بنده را همسایه در و دیولش در پایان خانمون چندین سالا همسایه بودیم. 94 درف اوچه رحمتین علیمه اوچهش بچهش با انور و حیدر که در قریم من 3 بچه داشت. خدا رحمتش کنه. 20 سال 30 سال ستارش مستسرا کار کردگی بدارم اینجا، خدمت مردم دا بود. اینقدر زنه که متدین که خدا رحمتش کنه 1 سال با قربانی کرده، با وصیت بون کرد که او من در اینجا خواهر اپا ندارم، اکا و دودر ندارم، همین بچه مای جنازه مرا همین چند قچیشی تسترک برای اینو در همین قریبی گور ممکنه در حق ما دعا کنیم. مادرمون حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها میگه هر کسی که روزی 10 بار مرگ شهید کنه شهید اعلی میمونه. اینقدر حج رفته بود، خودش طاق حج رفت، حج فرضی کرد. همه ماه رمضان ده 1 ماه پیش ماه شعبان روزه میگیرد. ماه شوال ذوالحجه روزه دار بود، همین 10 ذوالحجه هم روزه گرفت. بچهش علیم نقل میکنه میگه مرا گفتم که نگی، دختر میگه روزه نگی، کسلی. این خیلی میگه مالی روزه نمیگیری، فند میکرد میگه روزهش هم میگیری. خدا رحمتش کنه. اینقدر انسان همسایگری ده و همه چیزا نصیحتگر بود. خاکی دختر بود همه را می اومد کودکاشون هم میگفت که خیلی چی کنیم. بسیار انسانی نیکوکار بود. انشالله الله سبحانه و تعالی میگه هل جزاء الاحسان الا احسان. هر نیکی را خداوند نیکی میده. اینا خدای تعالی انسانی خوب بود. در این دهه ذوالحجه در این 3 روز عید دینا بگیم 2 روز در جان 2 ساعت 6 اینا که الحمدلله امروز با خواب میره. 3 روز عید در این روزایی که قدر فضیلت بزرگ داره. الله سبحانه و تعالی میگه بسم الله الرحمن الرحیم فاذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظیم. زمانی مرگ شما برسه او زود یا دیر نمیاد. رحمتی را 94 سال اگر عمرش همی قبضه. خداوند تعالی نصیبش کرده. اگر انسان نمیدونه کی بمیره. مرد در سر عیسی حضرت عزرائیل هر لحظه میآید، خودت نمیدونی کی میآید. وقتی مرگ رسید در روزی که انسان 50,000 سال پیش در تقدیرات انسان نوشتگی بوده که قبل از اون که خداوند آسمان زمین خلق کنه 50,000 سال پیش تقدیرات همه نوشته که همین سال می روند. و همین خاطر هر کسی که پدر و مادر زنده احترام شکنه انشاءالله درجه میبره، دعاش بگیره. این 94 دم رفت. همین علیم جان چند ساله ما همینجا همسایم همین نگاهش کرد.
و بچه هاش همین وقتی جنگ رفتن همون خریمدن همون سوده همین علیم خدمت مادر کرد انشاءالله درجه میبره. در روایت میگه که میفرمایند احذر ثلاثه دمعات، از سه اشک بترسین، حذر کنین، سه اشک نریزونین. یکم دعمت المظلوم، اشک یک مظلومه که در حق ظلم میشه، در بولوش پشت پناه نداره، ظلم میکنن در حق، مولش میگیرن، میزننش، گریه کنی نمیمونن، میزننش، با گناهگارش میبرونن، سودش میکنن، بیچاره که مظلومه. میگه ای اشکی او بترس. دیوم دعمت الیتیم، از دعای از اشک یتیم بترسی. گر بگیرد یتیم بلرزد عرش عظیم. اگر یا یتیم بخواد گریه کنی یا یتینا اذیت و آزار کنی، خدای نکرده همون یتیم اشکش بریزه داشت میگیری. بگه ای دعای یتیم و ای اشک یتیم بترس. سیوم میگه دعمت الامک و ابوک، ای اشک پدر و مادر بترس. بعد میگه اذا نزلت احدى حاضر دمعات، اگر یکی از همین سه تا اشک بریزد، اشک مظلوم، اشک یتیم، اشک پدر و مادر بریزه، میگه اگر خدایی نکرده خفه شوه پدر و مادر اشکش بریزه، میگه فتحت لنفسک ابواب الجهنم او کما قال، برای خودت دروازه های جهنم دوزخ تا هوی کدگی. این شوخی نیست. 7 دروازه دوزخ داریم، 8 دروازه جنت. هر کسی اشک پدر مادرش میریزونه دروازه دوزخ به سرش باز میشه و هلاک میشه و آدم. پس عزیزان من قدر قیمت جنازه را شرط شمه. من فقط میگم بیم جنازه که امروز وچه علیمه شرط جنازه می درک دعا کنیم، بریم پدر مادران دستاش را ببوسیم، طلب حلالیت کنیم، بگیم پیلمون کوچه جان اوتا جان یک خفت کردم، بپرسین که خدایی نکرده روزا و نماز دی چی بکار نمیروه. الله سبحانه و تعالی میگه که با ما شریک نیارین و بالوالدین احسانا، پدر و مادرتون احسان کنین. اگر هم راضی باشه من راضیم، پدر و مادر احترام کنین. پس عزیزان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم یأتی زمان علی الامه یحبون خمسا و ینسون خمسا او کما قال. گفت زمانی میاد رسول خدا برای امتی من 5 چیزا دوست میدارن، 5 چیزا فراموش میکنن. همین 5 چیزی که دوست میدارن، 5 چیزی که فراموش میکنن هلاک میشن، زندگیشون برباد میره، زندگی که عمرشان بوده هیچ چی فایده نمیبینه. یکم میگه یحبون الدنیا ینسون الاخره، دنیا را هم قد دوست میدارن آخرت فراموش کردین. پدر، اکا و دادر، خواهر، اپر، همسایه را یتیم اش میریزونن، خفه میکنن، آخرت فراموش میکنن که حساب کتابه. آخرت قدر زندگی را در همین اکا و دادر و اپا و خواهر و مادر و پدر در زندگیش نمیدونن. اینقدر دنیا را دوست میدارن که تمام گناه را انجام میدن برای مال دنیا شده، برای دوست داشتن دنیا. میگه با قبرستان گذر کن دوست، یک نظر کن دوستم. دمی میگه فکر دنیا را از سر بدر کن. ببین زیر خاک خوابند کیهان، آنهایی که رفتن پس نیایم. در زندگی قدرش بدونید. آدمیزاد چیه؟ دین عزیزان روزی شاهد جنازه 3 تا در یک خانواده، یزنه، دمود، خسر بچه در بخش متهم بود. خدا رحمتی اکای سیدهتم نچل میلیسیا بود، کمالدین جورای مو دمود چون میروند این کلوب سر میخیزن، خیر خوش میکنن، میگم ما میریم کلوب در یک خیشوشون میمورم، میگه اونجا همونجا جنازه میکنیم و ایده همونجا میگذاریم یادی خیش تبوره میداریم سویتسکی سو میم و هر سهش قربانی دارن. خانواده شون میگه که خیلی یکی دیر میم ممکنه ایستو سو بریم. بچه‌ش میگه که همین رفیقی ما کمالدین که میارن میگه قربانی را خیش ما چی کنین، میگه
زنش میگه بدوزینو بچه میگه مردم بیو برا گفتم میگی یک آدمی من دیر میام یک تویست میشم تو چی کرد نمیدونه که به آدمی میره همینجا میروه تا آوازی میکنه میروه روزداره روزاش دموزه میخونه روزاش میشکه در زپرفکای دنگرک الکترومیل زریعت موندن میگه این همینجا در این نماز خوندیم اینجا رفتیم شما خیلی بگذرانده هم بگیرین نمیدونه که مرگ سراغش میوه مرگ که سراغ بیوه دیگه نگاه نمیکنه برای همین قدری آدم در زندگیش بدونید انسان که میروانشینو دیو میگه یحبون مال ینسون حساب مال هم قد دوست میدارن حساب و کتاب فراموش کرده این الینا یابهم ثم این علینا حسابهم آیت کلام را بازگشت ما بسوی ما حساب کتاب شما بسوی ما ای گجا یافتی ای کدام رای حرام یافتی حلال یافتی و همش حساب کتاب میکنه ای ترازو میزنه فریب میکنه سری مردم کلو میگذاره مال مردم بالو میکشه و قول ما شما ماشینی که هیلگره یک فراموش میکنه اونجا حساب کتاب مولا میبینه حساب کتاب فراموش کرده که حلاله یا حرام سیوم میگه یحبون مخلوق ینسون خالق مخلوق میگه دوست میداره خالق فراموش کردگی برای مخلوق خدا را خفا میکنه الله را خفا میکنه که مخلوق چی نشه گفتای خدا و الله گفتای الله نماز روزه حج قربانی زکات نمیکنه و گفتی خدا را میکنه که مخلوق چیزش بگه زنش چیزی بگه اون را گوش میکنه یک بچهش چیزی بگه او را میکنه و میگه الله بگه که هر سال قربانی یک بز بکشید در اختون در یک سال هر یک خونه دا باید یک قربانی شود یک گوسپند های نمیکنه و بچهش در خالی جیپی سیونی مزوره میخره بوزیچه نواسش دا دیدی بچهش در خالی چی میخره سکوپتر میخره و میگه الله میگه یک سال یک بار یک گوسپند بکش برای حکیمه همون کلو نه خونود میرسه نه پوستود نه گوشتود همون خونی ریختگید تقوای تو میرسه مدکی ما 18,000 ملائکه را میگون که اینا وقتش ده که ما بابای آدم خلق کردم شما پروتست کردین شما چی کردین اعتراض کردین که گرگ دودر شغال های همین پیش همین جینو را کدی الله همین هم دودر همین را من با نفرمانی میکنم وقتی که تو میکشی الله سبحانه و تعالی طرف ملائکه میگن نگاه این فلانی ابن فلانیه برای من یک گوسپند قربانی کرد چند قطره میریزه گناهات مغفرت کرده میشه او گوشت مولا خودت بخاطی گودا کن نکی نمیکنید الله مولا میگه که ساعت موز بندود بیم نمیویم اگر زن میگه که مرا سهر بیای خونه و چند ساعت 5 میروم اورا میروم بچه‌اش میگه که ماده اوتای خلیج بر میبره و سر طرف مسجد نمیه با نماز و روزه بشه یعنی یحبون مخلوق ینسون الخالق محبوب مخلوق دوست داشتن خالق فراموش کردگی کی ما یک روز نه روز اینا 94 طرف پیش خدا میره بفور نفراتون پیش خدا میریم کل نفس ذائقه الموت ثم الینا ترجعون هر یک نفس مرگ میچشیم پیش خدا حاضر میشیم همه حساب کتاب میشه چهارم گفت یحبون قصور ینسون القبور قصرها را دوست میدارن قبر فراموش کردگی من سر میکنن تمام نوش نعمت در دوی خونهشون ساوله میکنن همه چیز میکنن بسین میکنن کیف صفا را در همین دنیا میکنن قصرها را دوست میدارن قبر فراموش کردن این قصر 56 سینه خدا رحمتی کمالدین جولای ما 53 دمور او واش تقریبا 60 دموردن یا از نو قصر خطی دمادش کی میدونه چند سال میریم نه که قبر آباد کنیم قبر چه خیلی آباد میشه قبر با نماز روزه زکات حج قربانی و ذکر اذکار و خش تباری سیله رحمی دوی پدر مادر را گرفتن همسایگری کردن گفتهای خدا را که قبر همیشگی است این دنیا میرود قصرها را دوست داشته ایم در قصر کار میکنیم نماز قضا میکنیم یکی کار پیش برای گفته یا وقت هم خیلی حضرت عزرائیل میآید در رای دنگرای در رای شنبه یکی میدونم او در گیجا میمریم خدا مرگ به عزت ما متپروردگار خدا در دکان و توصیه و وصیت فرزند و چهره من زن و فرزند سیر شوه و ببینه و فرزند خدمت کنه ثواب بگیره
نخلی مرگ ما فوجا باشه چیکار میکنه؟ خدا رحمت چون کنه انشالله که شهادت گرفتم رفتم برای نماز ادای نماز ایدو برای جنازه رفتن یا رای یگون توی یگون چیزا نرفتن انشالله قربانیاشون تعیین کردین آوازی میکنن خوشبویی میکنن میرون روزادار نماز میخونن روزاشون نمیشکن رد هم کل میشه الله در همین روزی چی میگیره شون پنجم گفت یحبون معصیه ینسون التوبه اینقدر گناه دوست میکنن که میدونن همین گناه دوست میدونن گناه میکنن توبه را فراموش کردگی چیکار فراموش کردی سر تا شام صبح تا شام دنبال منکرات فحشات و گناه کردگی سحر با تعریف میکنن نقل میکنن دینای خیلی کردیم دینای طریقه واجه بگه استغفرالله العظیم توبه کردم دین شیطانی لعن مرا فریب داد توبه نکرده خدای بون برای چی میشه میگه ای عمر داده بباد و نادانی تو قیمت قدر خویش کی دانی روزی که زیر لحد تنها مانی گویی که کنم توبه ولی نتوانی استغفرالله العظیم بگین روزی رسول اکرم صلی الله علیه و آله 100 بار استغفرالله بگین 100 بار بگین که یک روز عزرائیل اومد توبه کرده باشی ای گناهات که وقتی که عزرائیل اومد دم نفس بند کرد خرخرشی دیگه توبت قبول نمیشه خدایی نکرده اگر قیامت شروع شد دیگه توبت قبول نمیشه زیر لحد که موندی میگه دیگه نتوانی توبه کنین این جنازه را برادر برای چی من میگم که ویدیو میکنم که گوش کنن مردم بدونن که عزیزانش قدرش بدونن عزیزان اکای دودرای پدرای مادرای برادرای خواهرای دوستای رفیقای قدرشون بدونین کینه و کبر دور کنین بخیلی را دور کنین رسول خدا میگه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم لا يدخل الجنه خیب ولا منان ولا بخیل او کما قال داخل جنت نمیشه و حیله‌گر مکار خیبون ولا منان کسی مینت میگذاره کاری خیر میکنه مینت میگذاره او هم داخل جنت نمیشه سیوم ولا بخیلون کسی بخیله او هم چی نمیشه بخیل یکم بخیل کیه گو کسی که نامی رسول خدا صلی الله علیه و آله میشنوه صلوات نمیگه بخیل همیه که بس زن و کودکش دارایی دارای پول و مال داره زن و کودکش غذای خوب نمیده اوقات خوب نمیده بخیله دارای با همسایش با دوستش با رفیقش و برادرش کمک نمیکنه را بخیل میگه بخیل با همیه که بخیلی میکنه که چی با فلانی را دادی مرا نی میگه این سه گروه داخل جنت نمیشه پس عزیزان دعا کنید خداوند کریم کمپیر و برادر دوستی ما را کمالدین و یزدن شهر که سید احتم و دمو چونه خدا سفری نیک شمتا خدا پروردگار این فضیلت زلحجه نصیب شو کنه و خندان داخل جنت بروند در این مصیبت اهل بیت شما همسرای عزیز شونه دخترای مهربان شونه صبر عاجل کامی نصیب گردانند خداوند ما و شما را از مرگ مفاجا این مرگ مفاجا مرگ ناگهان رسول خدا گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم الموت یأتی بغتة والقبر صندوق العمل مرگ ناگهان میآید قبر صندوق عمل است وقتی که مرگ آمد دست قبر میماند صندوق عملای خیرت نیکیت هست انا اونجا میگی با کاش که من در دنیا شانس داشتم چیکار میکردم بر وقت نماز میرفتم بر وقت چی کاش که پدر و مادر دستاش میبوسیدم چیزی میکردم که امروز اینقدر فضیلت بده برای مرگ ناگهان میآید عزیزان همیشه رفتیم پدر و مادر دستاش بوسیم مادرها را بگیم پیل کنیم کسی زنده کسی پدر و مادر گذشته در حقش دعا کنیم برادرها را ببوسیم شوق بگیریم که یک سر میبینی سفر میکنه عیوس بر نمیگرد خدای تعالی پروردگار صبر جمیل شما بتا سفری نیک شما عزیزان حق الله و حق العبد انشالله این کمپیر یکم هم کس شاید بدیم یکم کس قرضدار نبوده یکم کس هم چی هم نمیکرد انشالله اگر یکم کس باشه یکم معامله کرده باشه با حجت دلیل بیایه انشالله غالبیون با کلام میگیره خواهد دعا کنیم خداوند کریم سفرشان نیکنم میشه سوی منکر نکش آسان کنه زبانش کلمه توحید کلمه من رب که و من نبی که و من دینو که در زبانش جاری کنه
قبرش از باغ جنت کنه، در این مصیبت فرزندوش صبر یا جل کنید.